سلام و درود به رفقای عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه هر جا که هستین. سال نوتون مبارک باشه. امیدوارم که سال خیلی خوبی رو شروع کرده باشین و توی سال جدید بتونید به همه موفقیاتتون برسید. بچه ها نمیدونم دقت کردین یا نه، اخیراً برای گرفتن بیلد توی پروژه های اندرویدی یا در واقع ورژن اندروید پروژه فلاترتون، اگه دقت کرده باشین یه مشکلاتی هست توی بیلد که مثلا بهتون خطاهای عجیب غریب میده. مثلا خطا میده که آقا این ورژن گرادل رو آپگرید بکن، بعد آپگرید میکنی میره یه خطای دیگه، مثلا میگه که مینیمم استیکی ورژنت مشکل داره، یا یه جا میگه آقا توی مانیفستت باید این تغییر رو بدی. هر کاری میکنین یه چالش جدیدی براتون میاره. میخوام بهتون بگم که این در واقع مشکلات بیلد اندروید نیستش، یعنی به خاطر پروژهتون نیست بچه‌ها، به خاطر اینترنت ایرانه و وی پی هایی که ما استفاده میکنیم. اگه خاطرتون باشه من قبلا یه ویدیویی ساختم که حالا توی کارد بالا هم ویدیو هم براتون میذارم راجع به تحریم شکن. بهتون توضیح دادم که بچه برای بیلد اندروید خب خود گوگل دیولوپر یا گرادل یا حالا سایت هایی مثل pop.dev و اینا که سری ریپازیتوری هستن به VPN حساسن. یعنی شما وقتی با VPN کانکت میشین شما رو بند میکنن و فیل میده اتنتیکیشنش، نمیذاره که شما یه لایبرری رو دریافت بکنی یا بخوای یه ورژن رو آپدیت بکنی یا حتی دانلود بکنی. پس اگر از ایران دارید کار میکنید VPN راه حل مناسبی نیست برای این کار. من استفاده تحریم شکن رو بهتون توضیح داده بودم، ویدیوش هم براتون گذاشته بودم که اون هم با استفاده از سرویس شکن بود. سرویس شکن اخیراً مشکل خورده و من هرچی تست کردم یا بقیه بچه هم خیلی به من از سوال کرده بودن این بودش که دیتکت شده توسط گوگل دیولوپر و داره ریسپانس غلط و اشتباه میده و کانسیستنسیش خیلی پایینه، در واقع استیبیلیتیش هم پایینه. وسط مثلا دانلود ورژن گرادل فیل میخوره و دوباره پروسه‌تون از اول شروع میشه. من یه تحقیقی کردم، یه سری از حالا جایگزینا رو پیدا کردم، تستشون کردم و به این نتیجه رسیدم که بهترینی که الان هستش توی تحریم شکنا سرویس 403 هستش. 403.online در حال حاضر بهترین در واقع جایگزین میتونه باشه برای یک تحریم شکن خوب که من توی اندروید تستش کردم. خیلی راحت بیلد گرفت، سرعت بالا و بدون اینکه حتی بخواد کانکشنش قطع بشه حتی یک بار. میخوام براتون توضیح بدم که چطوری از سرویسش حالا میتونید استفاده بکنید نسبت به سیستم عاملی که دارید. خب بچه ها این سرویس در واقع 403.online هستش که میتونید با از این URL وارد وبسایتش بشین، 403.online. وارد وبسایت که بشین این بالای توضیحاتی براتون داده که کارش چیه و اینا، و برای استفاده کردن ازش بچه‌ها فقط کافیه روی اپلیکیشن و DNS بزنید. خب وارد این قسمت اگر بشیم میبینیم که سرویس ویژه داره، هم برای ویندوز هم برای اندروید. شما میتونید اپلیکیشنش رو دانلود بکنید اگر دارید روی دیوایس اندروید حالا میخواید چیزی رو استفاده کنید. مثلا اگر میخواید از پلی استور چیزی دانلود بکنید و به خاطر اینکه ایران هستید یا با VPN نمیتونید حتی دانلود کنید، خب از این 403 میتونید استفاده بکنید و رو گوشیتون اپایی که نمیتونید دانلود کنید رو دانلود کنید. اگر میخواید توی در واقع ویندوز به DNS 403 کانکت بشید میتونید اینجا برنامه‌اش رو دانلود بکنید و ازش استفاده بکنید. یا اگر میخواید خودتون منوال یا دستی DNS های این 403 رو، سرویس 403 آنلاین رو ست بکنید روی سیستم عاملتون، روی هر دیوایسی باشید میتونید DNS رو ست بکنید. این دوتا DNSشه بچه‌ها که اگر روی هر کدوم کلیک بکنید اینو کپی میکنه براتون. یعنی نیاز نیست حالا بخواید اینجا مثلا بیاد راست کلیک کنید و حالا بخواید یه جوری کپیش کنید، خودش کپی میکنه. حالا من الان توی سیستم عامل مک بخوام براتون توضیح بدم، نحوه ست کردنش اینجوریه که میاد داخل ستینگتون و به قسمت وای فای میرید. مثلا من اینجا الان به این وای فای کانکتم، خب میام روی قسمت دیتیل. روی قسمت دیتیل این گوشه سمت چپ بچه‌ها یه سری آپشن به ما میده که من روی DNS اگر بیام ببینید که من اینو قبلا ست کردم. خب حالا من یه خورده اینو بیارم این طرف که بتونم اینو بهتون نشون بدم. ببینید الان مثلا اینجا DNS
اول که 10 202 10 202 من اینجا تو ردیف اول ست کردم. بچه‌ها میتونید ادیتش هم بکنید. برای اضافه کردن بهش هم این مثبت رو باید بزنید و بخواید حذفش کنید باید روش تپ کنید و اینجا منفی رو بزنید. و یه دونه این 202 رو من اینجا اد کردم، یه دونه هم این پایینیش، یعنی 10 202 10 102. این دوتا رو اد میکنید و بچه‌ها اوکی رو میزنید. تموم شد و رفت. و زمانی هم که بخواید از اینترنت استفاده بکنید، حالا تو هر وبسایتی که ما رو تحریم کرده وارد بخواید بشید، بدون VPN میبینید که برامون میاره، مثلا developer.google.com یا فایربیس مثلا. میتونید اینا رو تست کنید. من الان هیچ VPNی ندارم، یعنی اینترنت خودمه و با DNS با در واقع تحریم شکن 403 دارم لود میکنم. میبینید که بدون مشکل برای من داره سرویس هایی که میخوام اونجا میاره. یا حتی بچه سرویس pop.dev، سرویس pop.dev هم جدیدن بازی در میاره و نمیتونید به راحتی بهش کانکت بشین. این هم از pop.dev و به راحتی میتونید توی اپ فلاتر ازش استفاده بکنید و بیلدتون رو بگیرید. بچه توی ویندوز هم اگر بخواید DNS ست بکنید خیلی راحته. حالا اگر نمیدونستید که باید چی کار بکنید، حتما برای من کامنت بذارید که من برای ویندوزش هم براتون بسازم که چطوری باید DNS ست بکنید. و یه نکته دیگه، اگر هم بخواید روی آیفون، مثلا بعضیا میگن که توی اپ استور بدون VPN نمیتونن هیچ اپی رو لود بکنن، در واقع اپ استورشون ارور نتورک میده. خب اونجا باید چیکار کنید بچه؟ حتی برای iOS هم اینجا براتون یه پروفایل DNS داره. علاوه بر اینکه خودتون میتونید تو گوشی دستی DNS رو به همین شکلی که الان بهتون گفتم توی موبایل و تبلت هم به همین شکل میتونید تو iOS ست کنید DNS. ولی اگر براتون سخت بود و خواستین یه راه ساده‌تر انتخاب کنید، پروفایل DNS iOS هست. شما با گوشیتون وارد وبسایت 403 آنلاین اسلش دانلود میشید و توی فوتر وبسایت، یعنی اسکرول بکنید پایین، یه همچین چیزی میبینید، پروفایل DNS. توی همون دیوایستون روی لینک مستقیم کلیک بکنید و یک پروفایل برای شما دانلود میکنه و اون پروفایل رو اگر باز بکنید توی گوشیتون و روی تراستش بزنید، اون پروفایل اد میشه به سیستم شما و اتوماتیک DNS تون تغییر میکنه به DNS های 403 و به راحتی میتونید از اپ استور اپ دانلود بکنید و هر کاری که میخواین با استفاده از تحریم شکن انجام بدید و وبسایت هایی که ما رو تحریم کردن رو باز بکنید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه‌ها دوباره از امروز شروع میکنیم به گذاشتن ویدیو. یه آنتراکی این وسط دادم، هم به خاطر اینکه خودم یه خورده خسته شده بودم، یه چند وقتی پشتم ویدیو میذاشتم، همین که خب شرایط سال جدید و شرایط کاری خودم یه تغییرات بزرگی توش اتفاق افتاده، برای همین این تایم رو نبودیم. ولی از امروز به بعد دوباره پرقدرت به ساخت ویدیوها ادامه میدیم. مراقب خودتون باشید بچه‌ها. تا ویدیو بعد، خداحافظ شما.